برای فرزند خش یتیم گر بگیرد کی نازش خرد وگر خشم گیرد کی بازش برد. از ناله یتیمان بوی محمد آمد، بوی محمد آمد. رفتم به باغ بستان گلها شکفته دیدم، گلی که بوی ندارد برا چمن حیف است، دلی که درد ندارد بدن برا حیف است. سری که سجده ندارد کفن برا حیف است، کسی که فهم ندارد برو سخن حیف است.